دوباره خوش آمدید ادامه برنامه سبز زندگی است و بخش جام تیم ملی کرکت افغانستان در سلسله بازی های بیساور بین مدلی 11 جنوری مسابقاتش آغاز میشه این مسابقات شما به گونه زنده و قانونی در جغرافیای افغانستان از تلویزیون جهانی آریانا فراموش نکنید کسایی که شنونده هستند با کامنتری بشنوین در بخش جام هستیم و مهمان خیلی گرامی ما گوینده بنامه های ورزشی ایمل شرزاد همکار ما در برنامه با ما هستند روی ترکیب تیم میلی کرکت افغانستان در مقابل هندوستان صحبت های می داشته باشیم همچنان در رابطه با مرور عملکرد بازی های تیم کرکت افغانستان در برابر امارات متحده که دو برد و یک باخت داشتند ببینیم که ترکیب تیم ملی و موضوعات های خیلی خوبه که امروز در بخش جام از ایمل شرزاد بشنیم شرزاد سلام صبح بخیر خوش بخیر صبح بخیر خوش اومدين سابروستګونم ښه را الحمدلله ډېر ښه دي او کارکو په دې باندې چې موږ د خلکو لپاره ډېر غټ کارونه روان کړی دي او ډېر غټ پروګرامونه او ډېر غټ خبرونه جوړو راغلی لګیو په افغانستان او هندستان دا سریز تر سره کیږي ډېر پارډی سخت امدیګان روان دي ټول ملګرو په همکارۍ سره لحظه بل لحظه نزدې مې شو تاریخ 21 24 او 27 مئی جدي 1402 او همچنان 11 جنوري 14 او 2 جنوري 11 جنوري هم نزدې کښې د تاریخ مشخص د پنجشنبه ای سه بازی هست بین از ترکیب تیم ملی افغانستان فیرس 19 نفری که از طرف بورد کرکت افغانستان اعلام شد و این بازیکنای خوب ما در برابر تیم پرقدرت قدرت اندوستان قرار میگیره بیشتر بوده احمدی سه نقاط بسیار جالب است بله. ما در تصویر میبینیم امسال بار اول است که ما با هندستان مسابقه سریز داریم و در تمام عمر کرکت افغانستان ما مسابقه سریز نداشتیم امرای هندستان در کپ و در ورکپ ما بازی بله. داشتیم نبودی رشید خان ابراہیم زدران همدا فکبتانی تیم افغانستان میکنه بسیار یک غپ جالبه یک کپتان جوان افغانستان ابراہیم زدران کی بار اولش اس و بار دوم مس کیت بادس بو سابقه امارات کپتانی میکنه مقابل یک کپتان با تجربه دنیا کی جام جهانیار برده آی پی ایل 5 بار قهرمان څخه روهیت شرما بازی میکنه ای بسیار یک نقطه بسیار مثبت تیم افغانستان است که در ترکیب جالب ترین نقطه برای بیننده ها ای نی بود که یک کپتان جدید ما با یک فکر جدید با یک قوت بسیار خوبه کی داره یک قدرت بسیار خوبه کی داره آینده بسیار خوبه کی داره ما امتحان میکنیم مقابل تیم هندستان کی یک نقطه بسیار خوب است دیگر بازیکنان جوانی که در ترکیب افغانستان است انتخاب 19 نفر الحمدلله خوب است ما میبینیم در در کی بازی میکنه oh. و بسیار بسیار مهم است که در گراوند بازی میکنه مهم امیاس نقطه اړوی است بازیکنای کی در ترکیب 22 جایگزین شوه ډیر بازیکنای خوبه او از هر لهاس یو با یو بازیکن یو مشکلات خوادار خما باوري استم کی و بازیکنو پس خود درست کده باشه پس خود در ماده کده باشه په بازیای کی ما د امسال در ټول ام سال, سال با حریفا او کشورای با با دیګی کی دریم بدون هندستان تیم را موضی مسابقه میسازیم کی تیم ما یک تیم جوانتر در جام جهانی با درخشش بیزار خوب بر جهانی باز ما نشان بتلیم مثل سال 2023 که ما قدرتمند هستیم و ما کرکت بسیار خوبی داریم متاسفانه راشد نیست خو پس میای بخیر راشد صحتش الحمدلله خوب میشه بعد از بازی ها هوادارانش شاید مایوس باشه که راشد چرا دیگه سه بازی در برابر این دوستا نیست مایوس است به طبع موضوع خیلی مهم است. برای کل مهم است خو صحت راشد برای افغانستان مهم است یک نابغه کرکت دنیا بر دنیا مهم است حتی افغانستان نه بر دنیا مهمت که راشد صحتش خوب شوه و مو وقتی که برش تعیین شده که باید استراحت داشته باشه اما علی راشد فیتنس میکنه جیم میره همدیگه میگیره خوب بالینگ که راشد میکنه و قدرتی که با, بله. با کار میاره از وجود خود و حالت فیزیکی از زیر بر هم میخوره او باز علی ضرور نیست خدا پذیر خاصی پذیر نشه 2023 خیلی عملکرد خوبه داشتیم ملی کرکت افغانستان تجربه دا. هم گرفتن دستاورد خوبی هم داشتن دور از تصور همه بود 2024 شروع خیلی خوب بازی که در برابر امارات متحده عرب داشت عملکرد خیلی خوب داشت در رابطه با که دو بازی این سه بازی یک باخت دو برد بر ما عمو باختشم برد است یک یک چیز برد بگم که وختي کې یو سال پر از بازیای پنځوړه بازی او بر تیر کوی یا بگذرانی درې ما قضاستې نه هیڅ واسطې نه مه په اون میټلې پښتو را وګینې والځ وختي کې فارمټي پنځوړه د ذهن یو بازیکن میشه او مایندسټ ازو آیار میشه په پنځوړه مدیرتي بازیای پنځوړه به خې फरक میکنه امادم خانسان بعد از 2023 مستخیمنده بازیای T20 مقابل امارات گرچه یو ټیم بسیار قوي ترام نه یسا ټیمی درجه توي دنیا اسه تیم افغانستان باندې بودی راشد خان با کیپټن جدید ابراهيم زدران ما تعانستیم سیریز به برهم و سیریز باندې افغانستان شد و خوشبختانه کی ای مسابقه بر ما بسیار مهم بود که ما تیم خوده بس از مقابل هندستان کی ما مسابقه کی مقابل هندستان داریم در روز پنجشنبه و تیم بسیار قوي را داشته باشیم خوشبختانه ای سیریز اماراتو با برد ما سال آغاز کرے ان شاء الله کی تا پایان ما برد مسابقه بسیار جالب داشته باشیم بله ها... ٹی 20 ورلڈ کپ هم درست هم حتما بورد برنامه خیلی خوبی خواهد داشت تا که ما بتونیم در 2024 دستاوردهای خوبی داشته باشیم نظر به 2023 آ تی 20 ما در یک گروپ برابر شده بله. بسیار جالب که با ما یوگاندا است بسیار یک تیمی که بورا اولس به جام جهانی را پیدا میکنه کشورای هستند که بسیار زیاد سالها تلاش کرده که در مسابقات جام جهانی دای سی سی یک ایونت ای سی سی اشتراک داشته باشه و یوگاندا برای شانس پیدا شده امسال در راوند کوالیفای جام جهانی یوگاندا با ما تو بسیار زیاد مردمش خوش بودند با نیوزیلند بازی داریم آه. که بسیار مهم است چن تیم خوبه در ترکیب با افولستان مقابل است نیوزیلند یک غریفه بسیار مهم برما هستند که بسیار پر قدرت ما هستند و ما می خوایم که مقابل نیوزیلند برد داشته باشیم نیوزیلند را ببریم در پالیزو یو, یو گاندا برای ما بسیار جالب است که ما یو گاندا را ببریم ویسنډیز بسیار یک تیم بسیار جالب برما هستند که بسینډیز درحال 2022 در جامع جهانی د مرحله اول حذف شولند د سال 2023 در جامع جهانی به هیڅ اشتراک نه داشتند او ټیم یې اسان کوي ما میخواهیم کې باشه ببینیم خپلې شوې مسابقه داشته باشه موږ بسینډیز د ګروپ ما خوبه است ان شاء الله مرحله اول یا کمی سانټارس مرحله دوم کې اښ تیم از می 4 ګروپواز میره دبرنامې حالې دغه او مرحله بسیار جالب جام جهانی مې وشه ان شاء الله کې ما بار بیننده خو وعده مې وتم کې مثال پرز سپورت یي سلامدارم در پالی از کرکټ است دغه ورزښا هم است کې حتما بیننده به شئ او به شئ بار یا نه کې ما برنامه بسیار جلب تر بار خطر جالب ساختن این مسابقات اه. کار میکنیم و میسازیم بله خب در رابطه به بازی که 11 جنوری 21 جدی میباشه در مورد از اینکه ساعت مشخص است که بله. امتنای ما شاید حال انتظار به با این باشن که عمل بگه که اینی ساعت دیگه مشخص است بازی اولین بازی افغانستان در مسابقات 20 آوری بین المللی در بربر هندستان است واقعا این مسابقات در پنجاب در محالی برگزار میشه در محالی یک ځای بسیار جالب در پنجاب است که تقریبا 8000 نفر تماشاگر می تماشاگران هندیان من بسیار زیات می و افغانان کی اونجا هستند بخاطر سپورته افغانستان من خواهش میکنم که اونجا اگر هستند برن تیم افغانستان تشویق کنه مسابقات پنج بجا برنامه موقاز میشه یک برنامه‌ای که مو به څو میهمانوایي شاید بازیکونای تیم ملی کې ما داشتیم واه دا الی بازی نه سن اوناره داشته باشه وقصه هاي وا داشته باشند باشن از بازیای تیم افغانستان ما سره زموږ خاطره شون میپارتازیمه وقصه میکنیم از خاطره شون دیگر په الی از یک برنامه جالب ان شاء الله داریم د سوشل میډیا داریانا سپورت معلومات بسیار جالب داریم خوشبختانه در رادیو هم به کمیټری در رادیو کمیټری میشه او در تلویزیون اریانا نشر چندین دسترسی است بر مردم وبسایت ما ان در گوشه و کنار از افغانستان بیرون از افغانستان چیزی که شما امکانات در رادیو دارین رادیو تلویزیون وبسایت همه چیز انشالله که یک بازی بسیار لذت بخش و بازی که برد افغانستان باشه دو بازی انشالله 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 حمایت بسیار قوی مردم افغانستان نیاز است که ما در هر حالت برد و باخت با تیم ملی خود باشیم بله سپاسگزار امال شیرزاد تشکر تشکر برای برنامه ورزشی همگی منتظر هستند که این سه بازی خود دری مجبور شده دیگه وقت وقت دری نمیزنه <تصفح> خیلی خوب خیلی خیلی صحبت میکنید هم عزیز بخش بود در رابطه با ترکیب ملی در مسابقات سه روزه بیست به بیان ملی و همچنان در رابطه با دستاوردهای تیم ملی کرکت افغانستان امر از ایمال شرزاد شنیدین با ما همراه باشین در حال حاضر هم وقفه داریم دوباره برمیگردیم.